به نام خدا، جلسه امروز مانیتور رو اختصاص دادیم به چند تا مانیتور سالن میخوایم باز کنیم، مدار بکلایتش رو بررسی بکنیم. مانیتوری که میبینید ایسوس 22 اینچ فول اچ دی مدل VX 228. این پشتش رو باز کردم. من برمیگردونم مدارش رو ببینیم. از نوع آداپتوری ملاحظه میکنید به این بردش رو زیرش من آیق کنم، برای کاغذی بذارم. برد کوچیک سویچه به سوکت وصله و کابل فلت بکلایت دوستان. برخلاف اکثر مانیتورها ببینید اکثرا سیمود اینا فلت بس کردن و به وضعیت سوکت اگه دقت کنید بکلایت در اینجا داره. این هم برد تیکان و فلت LVDS IC مرکزی، IC بایوس کریستالش و چند تا ایپرام داره. این بخش تغذیهشه، این بخش امپلیفایرشه، از نوع اسپیکر داره، شیبودی آداپتور، اینا که مال اسپیکر هدفون ها هستش و خروجی های HDMI و VGA و قسمتی که ما میخوایم بررسی کنیم بخش بکلایت. این مانیتور PWMش جداست دوستان. این PWM بکلایت. اکثر مانیتورها PWMشون داخل IC مرکزی. این بیرونه، خزانه ورودی و خروجیش، سلف القاگرش، ماسفت قدرت و دیود شوتکی. این 4 عنصر اصلیشه: خازن، دیود، ماسفت و سلف و سوکت بکلایت. در مورد شناسایی ردیف‌های بکلایت من با امید میتونم به راحتی روش رو خدمتتون نشون بدم که به راحتی میتونید بدون اینکه شماتیکی داشته باشه، نقشه داشته باشه، اینا رو بتونید شناسایی بکنید. سوکتش 10 پایه است. از این قسمت کاملا مشخصه. 4 تا پایه کان آزاده، 6 تا نقطه قلب خورده نقاطیست که استفاده شده. 2 تا پایه وسط مثبتشه، من خدمتتون نشون میدم با مالتیمتر آنالوگ آزادتری تنظیم صفر بازی کنید. 2 تا پایه وسط به هم وصله، 2 تا پایه وسطی به هم وصله و به اگه این خازن خروجی باشه به مثبت این خازن است. و در مورد شناسایی خازن‌ها کدومی که اولیه هست، کدوم خازن ورودیه، کدوم خازن خروجیه، اینا رو میشه به 2 روش امتحان کرد. اگه دیود شاتکی رو دقت کنید، مثبت خازن خروجی به کاتود این دیود وصل میشه به این ترتیب و آنودش به مثبت خازن ورودی وصل میشه که به این طریق میتونید تست کنید. یا از درین مثبتمون به مثبت خازن وصله، به این طریق میتونید خازن رو شناسایی بکنید. از لحاظ فیزیکی ببینید خازن اندازش یکیه، ولی اگر به ظرفیت خازن دقت بکنید اینجا این دیده میشه 33 میکرو 100 ولت. خازن ظرفیت پایینتر و ولتاژ بالاتر خازن خروجی. ولی این خازن رو اگر دقت کنید، این خازن در اینجا مشخص میشه 220 میکرو 25 ولت، درسته؟ بله. ظرفیتش بالاست، ولتاژش پایین. خازن ظرفیت بالا و ولتاژ پایین خازن ورودی مونه. با ولتاژ گیری هم البته میشه تشخیص داد، ولی خب قبل از ولتاژ گیری هم به این شکل میتونید با اهمیت تشخیص بدید. وضعیت ردیف‌ها را اگر بخوایم ما ببینیم، این البته من روی دیتا شیت این IC رو داریم، رو اون دیتا شیت من خدمتتون نشون میدم. اگر به این ردیف‌ها دقت کنید، ردیف کنار از طریق مقاومت 0 اوم اومده به پایه 1 IC وصل شده. ردیف بعدی اومده اینجا مقاومتشو برداشتن میره به پایه 2. پایه 3 مون گرانده. پایه 4 هم از اینجا اومده به اینجا و مسیر برداشتن به اینجا بسته. این ردیف رو هم برداشتن و ردیف آخر از طریق مقاومت 0 اوم پایه 5 PWM. پس 2 ردیف LED ما داریم
اینجا در این قسمت بکلاید دو ردیف LED معمولا اگر پشت سرم قرار بگیرن به این شکل LED است که من در آخر همین ویدیو خدمتتون از بیرون ولتاژ اعمال میکنم و نشون میدم. این از لحاظ به اصطلاح نگاه کردن به وضعیت PCB ما پیدا کردیم. یه روش ساده‌تر هم هست، با آنچک ما میتونیم مسیرها رو پیدا بکنیم. با این دوتا که مشخص شد اینا مثبته. خب 4 مسیر دیگه مونده دیگه. خب پروب مشکی رو میزنن به گراند و در آذبتر یک از همینجا شروع میکنم. دقت بکنید به اون نزدیک 10 اون داره نشون میده. این ردیف دوم ببینید اومی نداره، حذف شده. از همینجا از اون مدار شاخه مشخصه که اینجا مقاومت برداشت. خب دو تا ردیف که مثبتن، این ردیف هم ببینید اومی نداره، ردیف آخر اوم داره. به این طریق هم میتونیم تشخیص بدیم که دو ردیف LED این PWM باشه. این دیتا شیتش که بعدا خدمتتون نشون میدم 4 ردیف در اونجا کشیده، از دو ردیفش استفاده کرد. خب ولتاژ بکلاید من خدمتتون نشون میدم. مدار بوستمون چه حرکتی میکنه. آداپتور رو وصل کردم، کابل دیتا رو هم همچنین، چون کابل دیتا وصل نباشه قطع میکنه بکلاید. مانیتور استندبای ولتاژ رو وصل کردم. اینجا مشخصه ببینید نور بکلاید خاموش شد. الان روشن. خب این ولتاژ ورودی مین رو مثبت این خازن من نشون میدم خدمتتون. آداپتورمون 12 ولته. درین مثبت همچنین. و روی مثبت این خازن یا کاتود این دیود شکلی ولتاژ خروجی بود نزدیک 46 بود. 45 خورده ای این ولتاژ بوستمون. از 12 ولت 45 ولتاژ تعیین میکنه مدار بوستمون. توسط این PWM کنترل میشه و اگر خود ردیف ها رو هم بخوام ببینیم میتونیم به این شکل پای وسطی مثبت بود، پای کناری LED بود. 37 ولت خورده ای نزدیک 38 ولت این ردیف ولتاژ داره و این هم همینطور. چون مانیتور سالم هر دو تا ردیف ولتاژ مشترکی دارن و بکلاید روشنه، کاملا مشخص است در این زاویه و اینجا روشنایی بکلاید مشخص. خب با توجه به اینکه دیتا شیت این IC PWM رو داریم، میریم رو مانیتور و دیتا شیت رو بررسی می‌کنیم. دیتا شیت IC PWM UP2588 مربوط به مانیتور ایسوس رو میبینید دوستان. ولتاژ ورودیش در این پایه ولتاژ ورودی مدار بوست 12 ولت، VCC 5 ولت دوستان، انیبل و PWMI از سمت IC مرکزی اعمال میشه. پایه های خازن بوستش و پایه های آیستش و فرکانس. مقاومت روی پایه آیست میزان جریان خروجی شاخهای LED رو تعیین میکنه.